درست است میایه رشو بچیم جوانان امید کلیت کار منفعیم بنداز. هست از اینجا باید نجات بیافیم. باید از دستینا نجات بیافیم. فکر میکنم رئیس فکر میکنم به خاطر دنیا خواهد به خاطر خودت به خاطر خود به خاطر کل ما فکر میکنم. درست است بچه. درست است ما در راه هستیم. بیادر حتما یک کار میکنم دیگه. تو به شرف هستی، ما را فریب دادی. تو بیادر ما بودن نمیتونی. گفتی ایمان آوردیم، گفتی نماز میخوانم بیادر. حتما او کارم میکنم بچه. شروع میکنم. اولین نمازی که میخوانم او نماز جنازه جوانان امید خواد بود. تمامش نماز است دیگه، فرضی باشه یا جنازه. امکان نداره که ما از یک خون باشیم. حال خونتام گفته بودم. رهبر جوانکای امید پیش ما هستن. به قسم جایزه ایرولام امرایش دادن بره. در کنار جوانان امید از ایتیتی ایرولام است. بسیار خوش است. هر کس جوانان امید بگیره در کنارشان ایرول ایتیتی بگونه توفه است. توفه. چی شده کاگیر؟ جوانان امید گرفتن. گروه رامودک و زهر حرکت میکنیم. زود باش. درست است. حالا هم کارو حالا آماده شوین. گوش گذایی به شرف. حتما از اینجا نجات میافیم. اگه مامو زبانت قطع کده بسگا نخوراندم باز مرم شیوان نگوی لعنتی. تو را میکشم زعیم. راحت باش. میکشمت. زعیم برای چیزو گفت. واقعیت داره یعنی هنوزم من زیاد کوشش کردم که تو را فراموش کنم چکو، اما نتانستم. قلب من فهمانده نتانستم. تو را فراموش نتانستم چکو. یک کاری کنین چیوان، ما را از اینجا نجات بده. چتنه به شفاخانه بردن، او را در اونجا زنده نمیمونه. این مشکلات شما سر ما آوردین. گوش کو احمق، از اینجا نجات میافی. اولین کاری که میکنی دیلا را آزاد میسازی. فهمیدی؟ درست است چیوان. مریض تحت مراقبت جدی بگیرید. درست است. چتن چی شده؟ طارق چطور است؟ تو در اینجا چی میکنی؟ فرار کردم چتن. از پیش ایرول فرار کردم. اما معلوم میشه که تو فرار نتانستی چتن. قرار بود جوانای امید مرا ببرن. اگر نه اینجا چی میکردم؟ اما اون لعنتی های خدا زده هیچ نآمدن. در راه صدای شلیک ها را شنیدم. شایدم مرا کمک و پرستار. مرا از اینجا بکش. شوهرت برم قول داده. قول او را تو بجا کن. واقعا معذرت میخوایم. این کارا نمیتونم. شوهرت مرا به یه حالت رسانده. گفت جوانای امید تو را میبرن. آره که بعد از کادو افتادیم مرا زنده نمیمانن. این فرصت از دست نمیزن. معذرت میخوایم. با تو هیچ کار نمیتونم چتن. من نمیخوایم بمرم دیلا. امرای جوانای امید گپ بزن. بگو قبل از اینکه دیر شوه من از اینجا بکشن. شما نبودین که طفل ما وسیله قرار داده مرا تهدید میکردین؟ حالا هم ما هم طفلم و هم ابراهیم نجات پیدا کردیم. حالا دیگه بین تو و جوانان امید هیچ رابطه وجود نداره چتن. خوب فکر کو دیلا. اگه ما بمرم طارق از زندان که نجات خواهد داد ها؟ گروه عراض افغانا را کی از بین خواهد برد؟ میفهمم که ما یک شخص به اعتبار هستم، اما این دفعه واقعا به تو قول میسم. در دادگاه اقرار میکنم شوهرت نجات میتم. با جوانای امید خبر بده. دیلا خانم اتاقتان آماده است.
هیچ کس خبر نخواهد شد که اینجا هستین. میتونیم تداوی را شروع کنیم. راستش دکتر صاحب. حالا دیلا خانم باید فوراً تداوی را شروع کنیم. حالا آهسته متوجه باشین. ما باید به جوانان امید خبر بدم. زود پس میایم. دیلا خانم زود باشین دوستا، زود باشین، زود باشین. خب تو چطور؟ قلب تو چی میگه؟ تو رهبر انتخاب کردی، زعیم انتخاب کردی، همیشه تشنه موقف بودی که نم. ما وقت بسیار ساده بوده. مرا به خانه دوشیزگان بردن. فکر کردم اونجا صفا کاری میکنم. چی میفهمیدم؟ یعنی فکر میکردم کارای خوب خواد کردم، اما رهبر به من تجاوز کرد. گفت را آزاد میسازم. باز مرا آزاد ساخت. نمیفهمیدم که دیگران از من استفاده میکنن. به نام انقلاب، به نام حزب، کلگی ازم استفاده کردن. او زعیم لعنتی مرا تباه ساخت. اون وقت رهبر مرا رد کرد، به دست او افتادم. او لعنتی هم هر کاری که دلش خواست انجام داد. هر کسی را که میخواستن از بین ببرن اول مرا پیش او روان میکردن، بعدنم سر او را میزدن. بس از دیگه قصه نکو. کافیست، آرام باش. میفهمم تحمل شنیدنش نداری، اما ما ای همه را تحمل کردم. چکو تو بدون ای که فکر کنی مرا بدکاره گفتی و ترکم کردی. دایی گناهی ما چی بود چکو؟ درست است، تو حق به جا نبستی. زیاد دخترها به خاطر نجات خودکشی کردن، دیوانه شدن، اما من نتانستم. گفتم شاید بتانم خوش باشم، اما نشد چکو، نتانستم. حالا چرا ای همه را به من میگی ها؟ به خاطره که با من عذاب وجدان بتی؟ ببین زعیم گفت من انقلاب میکنم، گفت رهبر نابود میسازم. در دل ما یک امید پیدا شد. گفتیم یک فرصت از برم، شاید چکویم برگردم، شاید راضی شوم، شاید هنوزم دوستم داشته باشم. گفتم امکان داره مرا گرفته از اینجا بره. گپ بزن، بگو هر دوی ما از اینجا فرار میکنیم، همراه زعیم به تفاهم میرسیم. حالا یک چیز بگو ها؟ حالا دیگه بسیار دیر شده. راه های ما وقت از هم جدا شده. نمیشه، امکان نداره. برین لعنتی ها. او خدای من. شفا باشه، زنده باشه. پرستار، از گروه مبارزه و هرس افغانی آمده. او زندانی را که از زندان آوردن کجاست؟ دو اتاق مراقبت جدی از او طرف. شفا باشه. چتن حق به جانب است، او را خواهد کشتن. چی شده؟ چی میکنه؟ شلیک کنه؟ اوکی شلیک کنین لعنتی ها، کلا
زندانه میکشم. جانم خب من که دختر دوست نداشته باشیم کی دوست داشته باشم؟ من از کلو چشم هستم مشکل دارم. سعید اونا رو ایلا کو. از گروه ضد هراس افغانی با امر فوق‌العاده آمدیم. از مریض اطاعت میشه. اطاعت میشه. حالا قماندان بلوکتان خبر دارم یا شما رو میبرم. برین. شما دروازه رو بگیرین. تو در دروازه عقب برو. تو هم در دروازه پیش روی باش. اگه بالا کس شک داشتین سوانش بررسی کنین. حالا روز بخیر. با دیدن مریض اومدیم. چتن بیادر وقت دارین؟ یادم رفت که گل بگیرم. معذرت میخوایم اما یک کثافت مثل تو ارزش نداره. سربازا یادم از اینجا بکشین. در بیرون کسی نیست. ما تو دو به دوستیم چتن. دقیقا قسمه که میخواستم. تو سگ لعنتی تو هم خود آدم میگی ها؟ تو شغال دم بریده. تو صبر کن چتن. این بسیار به مورد صدا میده. حالا معلوم بشه که کی شغال است و کی نیست. یک دو دقیقه قسم میکنیم. چرا بدخویی میکنی؟ نیکی هایی که ما برات کردیم پدرتان برات نکرده بود. دستتا گرفت با گروه خدا آوردم. اما یک کار تو را ببین. نان و نمک ما را خوردی، حال نمک حرامی میکنی. اصلا کسی که خواهی است تو هستی. ما فراموش نکردیم، فراموشم نمیکنم. ما هم شخصا به تو یک نیکی بزرگ میکنم. از این دنیا نجات میافی دیگه. بد میشه. فکر کن شاید در زندان به حبس ابد محکوم شوی. اینقدر سال چطور میکنی؟ ببین ما چقدر به فکرت هستم. میگم تو را چه قسم بکشم که درد نکشی. چقدر به فکرت هستم. ساده ترین چمی است. خون نیست، اشک چشم نیست. کم زحمت میکشیم اما میارزه. از مرگ فرار نداریم چتن. بیا حق حلال کو چتن. اوکی کجا میخوایی بری؟ برای علاقه زعیم. گفتم تو این جای نمیری. اگر ندانستم اشکنانو دینم. گوش کنین بچه ها. باید با ولسوالی برگردیم. دیلا با ما ضرورت داره. اما اوکی شونده مونده. زین به او صدمه نمیرساند. هرچی نباشه بیادرش است. رشو با ولسوالی بریم حالا. باش من زوهر خودم میدیدم. نمیشه که من یک دفعه رو میدیدم. نقص شدم دیگه. جاری رومانتیک متور انفجار میتا. یاد نگو بخیز دیگه. بلند شو. بخیز رشوی من. ازاده حالا دیگه. زود باش. چکو. کینا. این دفعه ترا اعلان نمیکنم چکو. نخیر نکنید. نخیر این کارو نکنید. اعلام کنید مرد اینجا نندازه. من نمیخوایم بسوزم اینجا کجاست. من اعلام کنید. تو فکر کردی کارت به جواب میمونه چته؟ باید کسی خونه ببینی چته. وقت مرا در جای تیزاب انداختی هیچ رحم نکنی. وقتی داریم تیزاب انداختی من فقط وظیفه خود انجام دادم.
حالا جزایت هم میبینی چتن. مرا اعلام کنه. حالا وقت سوختن تو از چتن. تو باید بسوزی. حالا جزایت هم میبینی چتن میسوزی. برو تا بسوختی چتن. نخواهی میسوزی چتن. در جهنم منتظر ما باش چتن. چیزایی را که تو خوردن نتونستی من خوردم میایم. کارای ناتمامت همه تمام میکنم چته. چی شده؟ چی شده؟ چتن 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 نفس بگی. لطفاً به هوش بیا. به هوش بیا چتن. چتن نفس بگی. چتن لطفاً نفس بگی. حالا انفجاری تنها پیش تو سلاح است. از ما محافظت کن. چکو مرا ایلا نکو. من میخوایم مثل دیگه انسان زندگی کنم. رشو بزن و خواهی نه. حالا رشو کینم. زدن نتونستی از پیشت رفت. رشو تو چی کردی؟ فرار کرد. تحمل کو تحمل کو کینم. تحمل کو تحمل کو تحمل کو. تو را چیزی نمیشه کینم. کینم میخواستم با تو یک زندگی جدید آغاز کنم. دیرا به خاطر تو برآمده بودم. اولین بار به خاطر تو. تحمل کو کینم. تحمل کو. تو را چیزی نمیشه. تو نجات میافی. من تو را نجات میدم. تحمل کو. تحمل کو جانم. ایلا نکو چکو. تحمل کو. نمیخوایم بمارم چکو. تو نمیموری. وای گناه نمیخوایم از بین برو. نه کینم. تو نمیموری کینم. تو نمیموری. تحمل کو کینم. تحمل کو. گناه کار نری. من تحمل نمیتونم یک قسم با گناهات بری کینم. کینم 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 کینم. نامور کینم. زهیم چکو حسابی کارایت خود دادی. زهیم چکو حسابی کارایت خود دادی. حسابی کارایت خود دادی. زهیم به هوش بیا. چکو به هوش بیا گفتم. به هوش بیا. بیادرم به هوش بیا. او را بخشیدن نتونستم. درست است. او را بخشیدن نتونستم. بخشیدن نتونستم. جیوان آرام باش. حالا چکو. حالا چکو. او از بین رفت. حالا ایلایم کو شیوان. حالا ایلایم کو. چکو. ایلایم کو. چکو به هوش بیا بیادر. حالا رشو بریم دیگه. درست است. آرام باش. او میخواست پیش ما بیاید. گفت من از اینجا ببر. به او گوش ندادم. برش گفتن نتونستم که بخشیدیمت. گفتن نتونستم شیوان. گفتن نتونستم که بخشیدیمت. کینم بیچاره. هم دنیاش تباه شد اما آخرتش. بیادرم چکو زندگی همو تو یک چیز است. همیشه فرصت به دستت میایه. اگر استفاده کنی خوب. در غیر او کسایی که نمیتونن افسوس کردن به دردشان نمیخورن. بدون دعا کردن. حال کاری که ناتکمیل ماندیم. بعد از ختمی کار یعنی دیلا خواهر و بچه‌ش نجات میدیم. او رو بخشیدن نتونستم. حالا چکو. حالا بچه. حالا چکو بریم چکو. حالا دیگه رشو. حالا